سلام، احوال شما چطورید؟ خوبید؟ ویدیوهای فصل 14 رو دیدید راجع به نور و بازتاب نور. ما حالا رفتیم وارد فصل 15 شدیم. امروز میخوایم در مورد شکست نور صحبت کنیم، اجسام شفاف رو بگیم و بگیم نور در محیطهای مختلف شفاف چه رفتارهایی داره. اگر نور بخواد از یه محیط رقیق به یک محیط غلیظ بره چه اتفاقی براش میفته و راجع به این مسائل امروز خوب صحبت کنیم. بچه ها اولا که از اینکه لایک و کامنت و سابسکرایب میکنیم منو خیلی ازتون ممنونم. حمایتتون واقعا داره به من کمک میکنه. خیلی متشکرم. دوستان بیاین اول راجع به جسم شفاف حرف بزنیم. یادتونه ما فصل قبل همش راجع به اجسام کدر حرف زدیم که بازتاب میکردن نور رو، مثل آینه ها، آینه تخت، آینه مقعر، آینه محدب گفتیم. حالا این فصل میخوایم راجع به اجسام شفاف صحبت کنیم که نور رو از خودشون به طور کامل عبور میدن. آفرین. مثل شیشه، مثل آب، مثل هوا. میخوایم مسیر نور و رفتار نور رو تو محیط‌های متفاوت شفاف بررسی کنیم. اولا ما دیگه از این به بعد هی راجع به غلیظ میگیم، رقیق میگیم، محیط شفاف رقیق، محیط شفاف غلیظ. ببینیم این یعنی چی؟ بچه‌ها هر چقدر مولکول‌های یک ماده فاصله‌شون کمتر باشه، اصطلاحاً به اون ماده میگیم غلیظ‌تر. یعنی مثلا جامدات که فاصله مولکولیشون خیلی کمه از همه ماده ها غلیظ‌ترن، یا گازها که فاصله بین مولکولیشون خیلی زیاده میشن یه ماده چی؟ رقیق. حالا شما میتونید اینا رو مقایسه کنید. مثلا از یه کمیتی به نام بچه‌ها ضریب شکست که با حرف N نمایش داده میشه، بهتون برای هر ماده یه ضریب شکست میدن. مثلا میگن ضریب شکست هوا 1، مثلا ضریب شکست شیشه 1.5، ضریب شکست الماس 2.4. هرچی ماده غلیظتر میشه عدد ضریب شکستش بیشتر میشه. یعنی حالا چی بهتون میگم؟ مثلا شکست نور چیه؟ فقط اینو بدونین هرچی ماده رقیقتر ضریب شکستش پایینتر و هرچی غلیظتر ضریب شکستش بیشتر. خب این راجع به شکست نور که میبینیم من پای تخته نوشتم اولین مبحث فصل 15 است. چی میگه؟ میگه اگر یه پرتوی نوری بچه‌ها به طور مایل بتابه به مرز جدا کننده دو محیط شفاف، فرض کنید از هوا داره وارد آب میشه، شما تو استخر هستی، یه پرتوی نور از هوا داره میتابه به شما، مسیر نور بچه‌ها متفاوت میشه، نور شکسته میشه، در همون مسیر وارد محیط دوم نمیشه، چون سرعت نور بچه‌ها تو محیط‌های مختلف شفاف با هم فرق میکنه. هرچی محیط شفافتون رقیق‌تر، سرعت نور درش بیشتر، یعنی سریعتر میتونه عبور کنه. فاصله مولکول‌ها بیشتر از هم، پس حرکت نور سریعتر اتفاق میفته. و برعکس هرچی ماده غلیظتر باشه مثل الماس که خیلی فاصله مولکول‌هاش کمه، سرعت نور درش میاد پایین‌تر. به این دلیلی که هنگام عبور نور از یه محیط شفاف به محیط شفاف دیگه، مسیر نور تغییر میکنه، نور شکسته میشه، در همون امتداد وارد محیط دوم نمیشه. شاید دیده باشید مثلا یه مداد رو گذاشتید تو لیوان آب، این کار انجام بدید، بعد میبینید شکسته به نظر میاد، یا یه چوب و حتی توی برکت یا توی ظرف آب که قرار میدیم به نظر شکسته میاد. اینا واقعیت نداره، شکست نور این اتفاق برای شما به وجود میاره که به نظرتون میاد اینا شکسته شدن. حالا بیایم بچه ها هر وقت راجع به شکست نور حرف زدید دو مدلش رو باید بررسی کنیم. یه بار بگیم نور از محیط شفاف رقیق بره به غلیظ و یه بارم برعکسش رو میخوایم بگیم. اول توی این ویدیو میخوایم راجع به محیط شفاف بگیم که نور داره از رقیق مثلا هوا وارد یه محیط شفاف غلیظ مثل چی میشه؟ آب. پس هر دو شفافن. ببینید وقتی نور پرتو تابشتون تابید به مرز جدایی، حالا من مرز جدایی یه مقداری ضخیم‌تر از معمول کشیدم شاید واضح‌تر باشه براتون. میایین عین فصل قبل که همیشه نقطه تابش رو معلوم میکردید، خط عمود رو با حرف N نمایش میدیم چون واقعی نیست خط چین میکشید، اینجا هم همون کار رو انجام میدید.
میگیم که نور قرار بوده در این امتداد وارد بشه، یعنی همیشه امتداد پرتو تابشتون رو بکشید، بگید نور قراره تو این راستا وارد بشه، ولی چون محیطش عوض شده، یه جا شفاف رقیقه یه جا غلیظ، دیگه ما گفتیم پدیده چه اتفاق میفته؟ شکست نور. یه مقداری حالا چون وارد محیط غلیظ میشه به خط عمود بچه‌ها نزدیکتر میشه. حالا مقدارش رو میشه محاسبه کرد که چقدر نزدیکتر میشه، ولی فعلا شما فقط در این حد بدونید که اگر نور از محیط شفاف رقیق وارد غلیظ شد به خط عمود نزدیک میشه. بچه‌ها پرتو تابش پرتویی که فلشش داره مرز جدایی رو به ما نمایش میده و پرتوی شکست پرتویی که خروج از یعنی فلشش خروج یا خارج شدن از این مرز جدایی رو داره نمایش میده. خط عمودم خطی فرضی که در نقطه تابش بر سطح جدا کننده یا مرز جدایی چی میشه بچه‌ها؟ عمود میشه. این از این. حالا زاویه ها خیلی مهمه بچه‌ها. زاویه بین پرتو تابش و خط عمود رو بهش اسمشو میذاریم آی، مثل همون باز شکست نور، و بهش میگیم زاویه چی؟ تابش. پس زاویه بین پرتو تابش و خط عمود. و این دفعه دیگه ما زاویه بازتاب نداریم. حواستون باشه بچه‌ها، اینو خیلی قاطی میکنم معمولا. ما دیگه تو فصل شکست نور فقط راجع به زاویه شکست حرف میزنیم. میگیم زاویه بین پرتو شکست، این الان میشه پرتو شکستمون، یعنی شکسته شد وارد محیط دوم شد. زاویه بین پرتو شکست و دوباره خط عمود رو با حرف آر نشون میدیم. اسمش ولی همون اینه، زاویه بازتابه. پس این دفعه بین پرتو شکست و چی؟ خط عمود. یه زاویه خیلی مهمه دیگه هم اینجا داریم، خیلی روی این دقت کنید. گفتم همیشه امتداد رو بکشید. امتداد پرتو تابش و پرتو شکست شما یه زاویه به نام دی به وجود میاره که بهش میگیم انحراف. زاویه انحراف یعنی مقداری که پرتو تابش شما دچار انحراف شد. پس میشه زاویه بین امتداد پرتو تابش و پرتو چی؟ شکست. زاویه بین امتداد پرتو تابش و پرتو چی؟ شکست. خب اینو با حرف بزرگ دی نشون میدن. یه رابطه بین آی آر و دی وجود داره. اولا شما میدونید که زوایای متقابل به رأس همیشه با هم برابرن. از اینجا استفاده کنید. زاویه تابش شما مساوی میشه با دی به علاوه آر. پس اگه من بخوام دی رو پیدا کنم باید آی رو از آر چیکار کنم؟ کم کنم. وقتی که نور از رقیق میره به غلیظ همیشه زاویه تابشتون از زاویه شکستتون بزرگتره، چون گفتیم یه مقداری شکسته که شد به خط عمود نزدیکتر میشه. پس آی که بزرگتره، برای محاسبه زاویه انحراف زاویه آی رو منهای چی میکنیم؟ آر. دوباره بچه‌ها مثل همون حرفایی که توی آینه ها داشتیم، اینجا رو میگیم آلفا، یعنی زاویه بین پرتو تابش و مرز جدایی. بتا هم میشه زاویه بین پرتو شکست و مرز جدایی. و همون حرفا رو باز داریم که اگر آلفا رو با آی جمع کنی میشه 90 چون خط عمود داریم، و اگر بتا هم با زاویه شکست جمع کنیم باز میشه چی؟ 90 درجه چون خط عمود رسم شده. حالا چجوری از این سوال میاد؟ مثلا میگه این پرتو تابش شما با زاویه فرض کنیم 50 درجه تابیده. زاویه تابشش رو میده 50، یعنی آیمون مساویه با 50. میگه اگر این پرتو به اندازه به فرض 10 درجه منحرف بشه، 10 درجه منحرف بشه یعنی زاویه انحراف شما چقدره؟ 10. بیا زاویه شکست تو چیکار کن؟ پیدا کن. زاویه شکست که میخوای پیدا کنی دوباره باید از این فرمول استفاده کنی. دی من 10، آی من 50،
آ رو ندارم، کافیه آ رو بیارید این و 10 هم ببرید اون و 50 رو که از 10 کم کنید زاویه شکست شما به دست میاد 40. اینو میتونه مدل‌های مختلف سوال بده، تابش رو بخواد مثلا شکست رو بده و آلفابت ها، راجع به آلفابت ها صحبت کنه آیا آ رو بخواد. همه این مدل ها میتونه سوال باشه. اول شما این درس رو خوب یاد بگیرین، تمام شکلی که براتون پای تخته کشیدم و با دقت رسم کنید، راجع به زاویه هاش خیلی خوب بررسی کنید. بعد حالا توی ویدیوهای بعدی براتون 2-3 مدل مثال حل میکنم و همچنین راجع به اینکه حالا اگه نور برعکس این پدیده اتفاق بیفته، یعنی از غلیظ بره به رقیق، چه اتفاقی براش میفته هم تو اون ویدیو قراره صحبت کنیم. تا اینجا خسته نباشید. با لایک و کامنت و سابسکرایبتونم حمایت رو فراموش نکنید. خدا نگهدار.